سلام سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ یه درسیه امروز فوق‌العاده آسون، فوق‌العاده کاربردی و فوق‌العاده مهم. اول میخوام راجع به مدار باهاتون صحبت کنم. ساده ترین مدار ممکن. خیلیاتون تو دوره ابتدایی اینو ساختین، دیدین که چجوری میشه این مدار رو ساخت. حالا من از روی شکل با نشون دادن اجزای مدار بچه‌ها به شکل قراردادی میخوام راجبش صحبت کنم. ببینید من یه مدار کاملا ساده اینجا براتون کشیدم که این مدار شامل چه اجزاییه؟ مهمترین جزء میدونین چیه؟ مولد یا باتری. باتری رو همیشه با دو تا خط کوتاه و بلند نمایش میدیم، همونطور که میبینی همیشه خط بلند بچه‌ها یعنی قطب مثبت قرار داده، کوتاه یعنی قطب منفی. بعد ما سیم رسانا داریم بچه‌ها. این سیم رسانا در واقع اجزای مدار رو به همدیگه چیکار میکنه؟ اتصال میده. یه کلید قطع و وصل داریم که اینجا در حالت باز کلیدمون، کلید باز. اگه بخوایم ببندیمش به این شکل نمایشش میدیم، میشه کلید بسته. اون وقت حالا دوباره سیم رسانا اجزای مدار رو به هم وصل میکنه. میبینید لامپ و بچه‌ها یه دایره که توش ضرب در میذاریم و اینا به این شکل به هم اتصال پیدا کردن. دو جزء مهمم اینجا براتون کشیدم، یعنی دو تا وسیله‌ای که تو مدارها خیلی کاربرد داره، خیلی به ما اطلاعات میده. چیه؟ اولیش ببینید یه دایره است که توش کلمه یا حرف آ نوشته شده. این در واقع بچه‌ها نشون دهنده علامت قراردادی آمپرسنجه. از اسمش پیداست، دارم میگم آمپرسنج چی رو اندازه میگیره، چی رو میسنجه. آمپر و آمپر چی بود؟ کی یادشه؟ واحد شدت جریان الکتریکی بود. پس آمپرسنج بچه ها برای اندازه گیری جریان استفاده میشه، جریان را اندازه میگیره. چجوری تو مدار میبندیمش؟ این خیلی مهمه. امروز میخوایم راجع به این خیلی حرف بزنیم که اتصال مدار میتونه متفاوت باشه. بذارید اول اینم بگم، این یکی هم بچه‌ها ولت سنجه. میبینید یه وی گذاشتم داخل یه دایره. این حالا برای من چی اندازه میگیره؟ ولتاژ رو بچه‌ها اندازه میگیره. اینو چجوری تو مدار میبندیم؟ به شکل چی؟ موازی. پس الان مدار الکتریکی رو اجزایش رو شناختیم. باید بگیم که وقتی تعریفی از یه مدار میخوایم داشته باشیم میگیم یه مسیر بسته‌ایه که الکترون از یه نقطه بچه‌ها تو شروع میکنه به حرکت. از کجا؟ آفرین، از قطب منفی باتری الکترون ها شروع میکنن به حرکت، در کل مسیر به حرکت ادامه میدن، دوباره به همون نقطه یعنی به باتری ختم میشه. الکترون از جایی که بیشتره میره به جایی که کمتره. اختلاف پتانسیل ایجاد میکرد باتری. به این ترتیب الکترونی که تو این مسیر انرژیش اومده پایین به دلیل مقاومت و تبدیل شدن به انرژی‌های دیگه، مثلا توی لامپ تبدیل میشه به انرژی نورانی و گرمایی. بعد که میرسه به باتری انگار این باتری دوباره بهش انرژی میده، نیروی محرکه باتری به این انرژی میده و دوباره راش میندازه تو این مدار چیکار کنه؟ شروع کنه به حرکت. دو تا بچه‌ها ما جهت داریم برای حرکت الکترون ها یا جهت جریان. یکیش واقعیه، شما میدونید که الکترون ها فقط میتونن حرکت کنن. اینو میگیم جهت جریان واقعی. از قطب منفی شروع میشه و میرسه به قطب مثبت. اما قبل از اینکه راجع به ساختمان اتم و حرکت الکترون ها اطلاعات به دست بیارن، به طور قراردادی گفتن آقا ما میگیم همیشه از قطب مثبت بره به سمت منفی. پس جهت جریان قراردادی همیشه خلاف جهت جریان واقعیه. هر جا گفت جهت جریان شما همین قراردادیه رو در نظر بگیرید، یعنی از قطب مثبت خارج بشه به منفی وارد بشه، مگر اینکه شما کلمه واقعی رو که شنیدین اون وقت عوضش میکنید. اینم از این. پس فهمیدیم مدار یه مسیر بسته‌ایه که میتونه توش جریان از یه نقطه شروع بشه و به همون نقطه ختم بشه. اجزای مختلف سر راه مدار میتونیم بذاریم. اینجا ما لامپ گذاشتیم، یکی پنکه میذاره، اتو میذاره، همه وسایل خونتون توی یه مدارهای معینی چی شدن؟ قرار گرفتن. این از تعریف مدار.
حالا میخوام اتصال مقاومت‌ها یا انواع مدارها رو بگم، مدار متوالی و مدار چی؟ موازی. خیلی ببخشید درس خانم مهمیه. سرمدی، یه جانم عزیزم. مبحثی که الان اینجا سوال برام پیش اومد. بله. من چند وقت پیش توی جشن یکی از دوستانم شرکت کردم آها. و چراغونی کرده بودن اون خب باغ و ریسه کشی آره بوده. ریسه خب. کشی بود و اینکه یه دونه از این لامپ ها حالا ترکید دیگه، حالا نمیدونم دلیل ترکیدنشو، آها. و باعث شدش که کل ریسه خاموش بشه و دیگه برقی آها. نداشته باشه. حالا آفرین. میخوام بدونم که این ربطی به مدار الکتریکی داره؟ دقیقاً درست و به جا سوال پرسیدی. آفرین. ببینیم بچه ها، وقتی که شما توی یه مدار ساده اجزا رو مثل این مدار پشت سر هم دیگه به هم اتصال میدین، اگر یه نقطه از مدار اتصالی به وجود بیاد یا مثلا مثل اینجا کلیدو در حالت باز بذارید، انگار شما اومدید مسیر رو چیکار کردید؟ با یه قیچی قطعش کردید، دیگه نمیذارید مسیر حرکت الکترون. چیکار کردین شما؟ بریدینش، نمیذارید الکترون بتونه مسیر خودش. گفتیم یه مسیر بسته است، من بازش میکنم، پس اجازه حرکت به الکترون نمیدم. این مسیر حرکت من میشه چی بچه ها؟ یک مدار متوالی. مدار متوالی من به بچه ها میگم مثل وقتی که شماها دستاتون رو به همدیگه میگیرین، مثلا زنجیر باف بازی میکنین، همتون مثل یه زنجیر دستاتون به همدیگه چیه؟ وصله. این اتصال پشت سر هم میشه چی بچه ها؟ اتصال متوالی. اگه بخوام یه کمی راجبش علمی تر حرف بزنیم، میگیم مداری که یه دونه حلقه بیشتر نداره. اصطلاحا میگیم بچه ها مدار تک حلقه، یعنی جریان از یه نقطه شروع میکنه به حرکت و دوباره به همون نقطه چی میشه؟ خط میشه. هر وقت دیدین مدارتون تک حلقه بود، به اون مدار تک حلقه میگید متوالی یا سری یا پشت سر هم. یعنی همه اجزای مدار اینجوری چیکار کردیم؟ پشت سر هم به هم دیگه اتصال دادیم. اما اگر مثل این یکی مدار ببینین شما بیش از یک حلقه دارید، تعداد حلقه های شما از یکی بیشتر باشه، دیگه به اون مدار میگیم مدار موازی. و این فرق داره که بچه ها اومدین شما اینجا مقاومت ها رو، دو سر همه مقاومت ها رو به دو نقطه ثابت و مشخص اتصال دادین. مثلا ببینید دو سر همه اینا R1 R2 R3 به دو نقطه ثابت A و B اتصال داره. میگیم این اتصال میشه اتصال موازی و به این مدارم میگیم مدار موازی. حالا همون سوالی که از من پرسیدین چی بود؟ گفتیم اگر که بخوایم ما این لامپ روشن بشه، یعنی یکی از لامپ ها که بسوزه، بقیه لامپ ها هم بچه دیگه روشن نمیشن. یعنی مثلا یه جا که اتصال قطع شد، دیگه کلا جریان تو مدار صفره. برای اینکه این اتفاق نیفته، باید مدارمون رو به شکل چی وصل کنیم؟ مدار موازی اتصال بدیم. تو مدار موازی که مثل سیم کشیای داخل ساختمون ماه، برق یه جا اگه قطع بشه، بقیه جاها بچه‌ها روشنه، به خاطر اینکه اتصال مدار ما یه اتصال موازیه. حالا ما میخوایم راجع به فرمولای اینا هم بچه‌ها صحبت کنیم. منتها چون مبحث خیلی طولانی هست، من فکر میکنم اینو بذاریم توی ویدیوی دیگه ای که راجع به مدار موازی متوالی فرمول‌هاش و روابطش بگیم و یه دونه مثالم ازش حل بکنیم. موافقین؟ خسته نباشین. خدا نگهدارتون. لایک، سابسکرایب، حمایت یادتون نره. خدافظ.